شب 13 ایول سال 2023 در شرق تاجیکستان در حدود ولایت مختار کوهستان بدخشان در نزدیکی مرز این ولایت با قرقیزستان زمین لرزه رخ داده است. بنا به اطلاع مرکز پیشبینی زمین لرزه های وزارت حالات فوق‌العاده ازبکستان، زمین لرزه در حدود باغ ملی تاجیکستان در نزدیکی قله به نام ابالی ابن سینا در عمق 176 کیلومتر رخ داده. اقتدار این آفت طبیعی در مرکزش طبق جدول ریختر 4 بال را تشکیل داده است. درباره کدام خسارات یا آسیب دیدن آدمان از این آفت تا این ساعت خبری به دست نرسیده است. قله به نام ابالی ابن سینا سال 1928 نام کافمن را داشت و بعدا به نام اساسگذار اتحاد شوروی ولادیمیر ایلیچ لنین گذاشته شد. سال 2006 مقامات تاجیکستان این قله را به نام ابالی ابن سینا گردانیدند. این طبیب دانشمند، متفکر و شاعر شورتیار تاجیک در اخر عصر 10 و اول عصر 11 به سر برده است. تاجیکستان در یک منطقه زلزله‌خیز قاره آسیا جایگیر شده، هر سال در قلمروش صدها زمین جنبی ثبت می شود.